در انکشاف و پختگی احساس فردی انسان این ریاضت تأثیر زیادی دارد. الله جل جلاله به این ریاضت صوم میگوید و ما این عمل مهم را روزه میگوییم و آن را تمثیل میکنیم و به الله جل جلاله پناه میبرم از اینکه آن را پرهیز یاد کنم و فقط یک معنی روزه ریاضت روح و پرهیز جسم می باشد. مسلمانان محترم، روزه از زمان حضرت آدم علیه السلام تا به حضرت محمد صلی الله علیه و سلم با دوام آمده است. این یک عبادت بسیار جدی است که برای مکمل ساختن فرد وضع گردیده. قرآن کریم در این نقطه اشاره نموده می فرماید: ای کسانی که ایمان آورده اید، قسمی که به گذشتگانتان روزه فرض شده بود برای شما نیز فرض شد. روزه تنها مخصوص به شما نیست. ذاتاً این موضوع را پیامبر صلی الله علیه و سلم در یک حدیث شریف به طور جداگانه بیان می کند که روزه تنها مخصوص شما نیست. در یک حدیث صحیح پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید: 5 چیز برای من داده شده که برای هیچ کس قبل از من داده نشده است. 5 چیز را مخصوص به امت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بیان می کند. در بین این 5 چیز روزه نیست، زیرا روزه از زمان حضرت آدم علیه السلام تا پیامبر صلی الله علیه و سلم و تا زمانی که اسلامیت و مسلمانیت دوام دارد روزه هم ادامه خواهد داشت. امروز به طور خلاصه در مورد تأثیرات روزه که در زندگی شخصی و اجتماعی ما دارد انشاءالله بحث خواهم کرد. روزه ما را به پختگی روح می رساند. معمولا زمانی که شما روزه می گیرید و زمانی که روزهای دوشنبه و پنجشنبه آن را فراموش نمی کنید، در 13، 14 و 15 ماه وقتی به آن مراجعت می کنید، زمانی که در شروع و وسط هر ماه روزه می گیرید و کسانی که به خاطر کنترل غریزه های جسمانی خود روزه داودی می گیرند و زمانی که آن را به تمام ایام تقسیم می کنند و مزیت و فضیلت را که در درون وجدانتان حاصل می نماید به خوبی مشاهده خواهید کرد. بالخصوص در این عصر که کفر و ضلالت حکم فرما است و فاکتورهایی که شهوات نفسانی و جسمانی را تحریک می کنند موجود است، روزه یکی از بسیار مسائل مهم است که باید به آن مراجعت کرده شود. کم خوردن، کم نوشیدن و کم خوابیدن و به حیرت رسیدن از کمک کننده های روزه اند و به این شکل از شهوات نفسانی و آرزوهای جسمانی فانی شدن و مسار به فنا فی الله و بقا بالله شدن. روزه یکی از موضوعات بسیار مهم است که انسان امروزی باید معمولاً به آن مراجعت نماید. ما به شکل فردی، خانوادگی و اجتماعی به آن مراجعت میکنیم و ساختار کامل خود را فقط در سایه آن میتوانیم به دست بیاوریم. کسانی که در این استقامت گاه و ناگاه با الله جل جلاله ارتباط نمیگیرند، احتمال حیات درونی در او وجود ندارد. مثالهای آن را در آینده بیان میکنم. در موضوعات مختلف آن را مشاهده خواهیم کرد. انسانی که در معده خود فانی شده باشد، از او توقع حیات روحی ناممکن است. در انسانی که سراسر تماما جسد است، جستجو کردن روح بیهوده می باشد. در یک انسانی که شکم پرور و همیشه فکر و ذکر از شکمش است، جستجو کردن یک قلب بیهوده است. کسی که در یک روز چند مرتبه خواهش نفسانی خود را تأمین می کند و نشست و برخاستش لذایذ نفسانی باشد، در همچون انسان یک ارتباط جدی با الله جل جلاله غیر قابل تصور است. کاری که او انجام باید بدهد فقط خوردن، نوشیدن، خواب کردن و رفع حاجت کردن است. او خودش را فقط به یک فابریکه رفع حاجت تبدیل کرده است. مانند ناسپاس و ناشکر است که نعمتهای مختلف را می خورد، اسراف می کند و از بین می برد. روزه باعث فضیلت آمده برای ما یادآوری می کند که این درست نیست. الله جل جلاله کره زمین را با انواع و اقسام نعمات مزین کرده است. هر روز مانند مائده‌ای که از آسمان می آید، در مقابل ما یک سفره هموار می شود و بعد از جمع کردن یکی دیگری هموار می شود و به این شکل ادامه دارد.
درختان بهار، تابستان، خزان نگفته در حال میوه دادن هستند. آسمان با دامان پر از جواهر می آید و زمین انواع متفاوت نعمتها را می افشاند. الله جل جلاله رزق شما را با شعاعها و اشعه‌های خورشید که با گلهای درختان در تماس می باشد از آسمان نازل می کند. الله جل جلاله رزق شما را با باران از آسمان نازل می کند. الله جل جلاله رزقتان را از نزد الوهیت خود به صورت برکت از آسمان نازل می کند. الله جل جلاله رزق شما را با نفحه اسرافیل از آسمان نازل می کند. الله جل جلاله رزق شما را از عالم امر با اوامری که می دهد از آسمان نازل می کند. غیر از آن چیزهایی که برای شما وعده dada شده و چیزهایی که به حالت تهدید برای شما نازل می شود از آنجا می آید. veya hakkınızda tehdit halinde gelen şeyler de oradan geliyor. الله جل جلاله زمین و آسمان را برای شما مسخر نموده است و با نعمتهای مختلف خود مزین کرده است. شما بسیاری وقت متوجه این نعمتها شده نمی توانید. مانند ماهی است که در دریا شنا می کند اما دریا را نمی شناسد. در داخل دریا هستید اما آن آبی که شنا کردنتان را آسان کرده نمی بینید. نعمتی که با آن فاصله های بسیار زیاد را بدون تکلیف طی می کنید درک کرده نمی توانید. در نعمت های فراوان قرار دارید. موقتا الله جل جلاله با روزه اینها را برای شما قطع می کند تا موقتا با اراده تان از آن نعمت ها محروم شوید و قدر و قیمت آنها را درک نمایید. به دیگر شکل درک کرده نمی توانید به خاطر که شما را به شکر وادارد. به خاطر که در نعمت ها قرار دارید شکر کردن را فراموش می کنید. با روزه میوه آویزان از شاخه درخت را چگونه یک نعمت بودنش را درک می کنید. هر روز آب شیرینی که می نوشید و از نعمت بودن آن بیخبر هستید چگونه یک نعمت بودنش را درک می کنید. در روزهای تابستان شام که از کار می آیید و تشنه هستید آب که خراشان جاری است می بینید و می گویید آب کوثر جنت هم همین قسم خواهد بود. در این آب دنیا آب کوثر را مشاهده می کنید و نعمتهای الله جل جلاله را به یاد می آورید. این برای شما یک ایمان شگفت‌انگیز را نصیب می کند. اگر برای شما 5 کتاب را بخوانند این نعمتها را به این شکل مشاهده کرده نمی توانید. به همین دلیل الله جل جلاله با صفحه رمضان شریف و یا با صفحه روزه با شفافیت کامل نعمتها را برایتان نشان می دهد و یا موفق به مشاهده آنها می شوید. بنابراین دهان را بستن و دست و دامنتان را کشیدن از نعمتهای مشروع الله جل جلاله و چیزی که وجدانتان به دست می آورد جوهر ایمان است. شما در قلب و وجدانتان این را احساس می کنید و به خوشنودی می رسید. نعمتها از آن الله جل جلاله است. الله جل جلاله برای این نعمتها از شما شکرگزاری می خواهد. چرا نخواهد؟ کسی که کار یک روزه شما را انجام بدهد از او تمنا می کشید و تعظیمش می کنید و بسیار کسانی هم است که به تعظیمشان می ایستید. درختان را خدمتگارتان نموده، آسمان را به امرتان فراخوانده، چشمان ابر را با اشک مشبوع ساخته و پرندگان آسمان را با نباتات مختلف به کمک شما قرار داده. حضرت الله جل جلاله را با این قدر نعمتی که برای ما داده فراموش کردن چی معنی می دهد؟ شما با یک شخصی که در زمینتان خندقی را حفر کرده 50 مرتبه سر تعظیم خم می کنید. 50-100 مرتبه به دروازه مامورین آبیاری دولت می روید به خاطر که به باغ و باغچه تان کانال آب را بیارد. هیچ فکر نمی کنید که الله جل جلاله متصل از آسمان برای شما آب را نازل می کند. با استفاده کردنتان به طور کامل آماده شده قطرات باران را به کمکتان می فرستد. ابر را برای شما سایه می سازد و بهترین آب را برایتان می دهد. در اولین آبیاری زمین این را به درستی درک خواهید کرد. تمام این نعمتها را بدون گرفتن چیزی از شما برایتان میفرستد. شما را تغذیه می کند و استفاده کردن از این نعمتها را برای شما لطف نموده و بخشش کرده است. در مقابلش این چی معنی دارد که حس شکرگزاری از الله جل جلاله را فراموش کنیم و از آن محروم باشیم؟
موقتا به نعمتها پشت کردن و به طور ارادی از آنها قطع علاقه کردن، در حالی که آماده استفاده کردن است استفاده نکردن. روزه تمام اینها را برای شما یادآوری می کند و این یادآوری را الله جل جلاله یک شکر معنوی حساب می کند Ve Allah bu hatırlamayı manevi bir şükür sayacak. و می گوید که بار الهه باران هم نعمت بوده، قطرات باران هم نعمت بوده، آذوقه‌ای که با آن نازل می شود هم نعمت بوده، رعد و برق هم نعمت بوده، برخورد رعد و برق در آسمان هم نعمت بوده، باران و ژاله هم نعمت بوده و پوشیده شدن کوه‌ها از برف هم نعمت بوده. Hepsi nimetmiş.